سلام بر بینندگان. تو این برنامه قسمت 24 شوپاژنامه‌های هیتلری رو داریم. قسمت 23 هنوز تو اینترنت نیست. ببینید قسمت 22 تو اینترنته، قسمت 23 هنوز نیست. علتش هم اینه که من الان هر دو قسمت رو دارم با هم میسازم. قسمت 23 همین الان تموم شد ساختش، هنوز تو اینترنت نیست. قسمت 24 هم الان دارم تموم میکنم، شروع کردم و هر دو قسمت با هم میاد تو اینترنت. و دیگه من توضیحاتی رو که اونجا دادم اون توضیحات رو نمیدم، فقط راجب این نامه من باید بهتون بگم که همون جوری که اینجا نوشته، من 2 هفته وقت داشتم که طبق این پاراگراف درخواست محافظت از تخلیه رو به دادگاه ویسمار بفرستم. ولی خب چون دادگاه ویسمار یک دادگاه فاسده، من چیکار کردم؟ من این بالا نوشته به دادگاه ویسمار. ولی من اول چیکار کردم؟ من طبق اون چیزی که الان تو قسمت 23 ساخته شد، اول راجع به این مسئله و درخواست محافظت از تخلیه رو به دادگاه فرفاسون، یعنی دادگاه نظارتی که حالا نمیدونم دادگاه چی اسمشو بذاریم، ولی کلا کارش نظارت بر اجرای قانون تو شهر کارلسروه هست، اونجا فرستادم. و بعد دیروز صبح من اول به شهرخر ویسمار، به همین شهرخری که این نامه رو برام فرستاده بود یا فرستاده که اسمش هم اینه، کریستین نویمن، به این شهرخر زنگ زدم. و خب اولی که من با شهرخر صحبت کردم، هی من وقت ندارم و اینا، و منم به زور بهش گفتم چیز سوالی که من دارم خیلی کوتاست، و اول این شماره پرونده ای رو که بذارید دوباره برگردم، اول این شماره پرونده ای رو سریع بالایی رو خوندم که سریع هی بهانه نیاره که من وقت ندارم و الان ساعت نمیرم صحبت هم نیست. و بعد بهش گفتم من الان به این ماجرا، این پرونده دست بوندسفرفاسون، یعنی دادگاه نظارت بر اجرای قانونه و به طور منطقی و قضایی نباید الان شهرخر فعال بشه، منظورم اینو. بعد زنه خیلی قلدرانه برای من بایدی وجود نداره، یعنی حرفی که زد اینجوری بود، چون قلدر دیگه شهرخره، برای من بایدی وجود نداره. بعد گفت تو باید درخواست محافظت از حکم تخلیه رو درخواست تو بفرستی به دادگاه ویسمار. و گفت که من اینجا نمیتونم چیزی بگم، من اینجا که کاری نیستم، باید از یه دادگاه به من دستور داده بشه. یعنی اگر من قرار باشه که این رو متوقفش کنم، یا باید دادگاه ویسمار به من بگه یا حالا یه دادگاه دیگه. به هر حال اصلا نمیدونست بوندسفرفاسون چیه. خلاصه اول این صحبت رو میذارم که این صحبت تلفنی رو هم گوش بدین. Neumann? Guten Tag, ich bin Davani. Sie haben mir einen Brief gesendet. Ja, was möchten Sie jetzt von mir? Ich habe nämlich jetzt keine Sprechstellen. Meine Frage ist ganz kurz. Ich möchte nur, dass Sie mich finden und kurz etwas erklären. DR, dann 2 Linie, weiß ich nicht, was ist das, dann 539, Ja. Querstrich 26. Ja, was möchten Sie? Meine Sache ist jetzt bei Bundesverfassungsgericht. Eigentlich muss da abgewartet werden, Nee, muss gar nicht. Sie müssen beim Amtsgericht Wismar Räumungsschutzantrag stellen. Achso, und die Sache ist momentan bei Bundesverfassung. Ja, aber dann müssen die das aufheben oder keine Ahnung. Ich darf es nicht. Es darf nur das Amtsgericht oder irgendein anderes Gericht aufheben. خب بعدش هم زنگ زدم به دادگاه ویسمار رو با منشی که به هر حال این پرونده 14/288 دستش بود، با این منشی صحبت کردم. خب اول شماره پرونده رو خوندم، طرف به طور منو پیدا کنه. بعد گفتم این شهرخر برام نامه فرستاده، این ماجرا الان دست بوندسفرفاسون، که باید نامه‌ای رو که من به بوندسفرفاسون فرستادم، یعنی همون دادگاه نظارت بر اجرای قانون، باید برای شما هم بفرستم و اینا. گفت نه،
گفت ما لازم نداریم و باید خود تصمیم بگیری خودت که آیا میخوای درخواست محافظت از تخلیه خونه یه درخواست محافظت بنویسی یا نمیخوای بنویسی. بعد گفت من اطلاعی ندارم، ما اصلا کاری با بوندسفرفاسونگ نداریم، اصلا نمیدونست بوندسفرفاسونگ کجاست. بعد گفت این تصمیم با خودت که آیا میخوای یه درخواست محافظت از تخلیه خونه بفرستی برای ما یا نه. و درخواستت هم با ایمیل نفرست و یعنی منظورش هم بود که با فکس و اینا بفرست که ما راحت بتونیم بهانه بیاریم و اینا. خلاصه اینا سر تا پاشون فاسد و لجنه. یعنی من از همون اول میدونستم اگه بخوام فقط برای اینا بفرستم، البته من حالا در ادامه میبینیم که برای اینا الان فرستادم، ولی خب اینا سر تا پاشون یعنی اون قاضیه و این وکیله و اینا اصلا فایده ای نداره. تا هرچی برای اینا مینویسی اینا همه یه چرت و پرتی مینویسه، میگه درخواست رد شد و همینجور. اصلا زنه قاضی اصلا الفبای قضاوت هم بلد نیست، اصلا قانون بلد نیست. من نمیدونم اینو کی آورده گذاشته اونجا. خلاصه این صحبت رو هم در ادامه میتونین گوش بدین. این صحبت های رو این دوتا صحبت رو من قبل از ظهر با این دوتا با شرخه رو با این منشی که پرونده دستش بود انجام دادم این صحبت رو و الان در ادامه اینا هم گوش بدین. Amtsgericht Wismar, Karl, guten Tag. Guten Tag, ich lese meine Eidenzeichen, damit Sie Ja, mich bitte. finde. 140C 288 Querstrich 25. Ja. Ein Brief von Gerichtsvollzieher wurde mir zugesendet und die Sache ist jetzt beim Bundesverfassungsgericht. Muss ich mein Schreiben am Bundesverfassung zu Ihnen schicken? Nee, wir brauchen das nicht. So, Sie müssen sich jetzt überlegen, stellen Sie so einen Räumungsschutzantrag oder nicht? Das ist das, was Sie sich überlegen müssen. Und wenn Sie das machen wollen, mit dem Bundesverfassungsgericht, keine Ahnung, damit haben wir nichts zu tun. Sie müssen jetzt wissen, wollen Sie einen Räumungsschutzantrag stellen oder nicht. Und wenn Sie das tun wollen, dann müssen Sie es tun. Ne? Dann reichen Sie das hierher, aber nicht per Mail. Und dann wird darüber entschieden. Was anderes bleibt uns jetzt nicht mit dem Bundesverfassungsgericht, damit haben wir ja nichts. البته منظورم قبل از ظهر یعنی دیروز قبل از ظهر من این صحبت رو انجام دادم با این دو نفر، یعنی شرخه رو این منشیه، و بعد بلا فاصله درخواست محافظت رو به دادگاه ویسمار فرستادم. یعنی شما میبینید ساعت 22:48 شب 22:48 این تموم شده بود که اول با ایمیل فرستادم و بعد هم با فکس به همون میبینید به فکس دادگاه ویسمار که 2.40 هم به خاطر این دادم. 8 تا صفحه بود اینجا نوشته صفحه هایی که این دریافت کننده دادگاه ویسمار و این هم که من هستم فرستادم به هر حال. ولی محتوا چیه؟ محتوا هیچیش مشخص نیست. بنابراین به خاطر همینه که آدم با همه چی رو با ایمیل ثابت کنی که آقا من این درخواست رو که الان شما میبینین درخواست رو طبق اون پاراگرافی که نوشته بودن، حالا میرسیم همه اینو. من اول بذارین یه بار قشنگ برم پایین که ببینیم برنامه به چه شکلی نوشته های من. این صفحه چنده؟ 2. خب این الان خوبه رسیدیم به صفحه 2 و خیلی حجمش سنگینی داره، ولی خب به هر حال تمام چیزایی که اینجا نوشته همون چیزایی که در قسمت 23 بود، یعنی چیز جدیدی اینجا نیست. و بعد هم خب بقیه همین صفحه ها دیگه، این تمام این صفحه ها. البته یه بدی که داره یه خورده اینجا مثلا، خب من اینجا هم 11/8/2020 این چیزیه که به بوندسفرفاسونگ درسته، این بوندسفرفاسونگریشته. این علیه حکم دادگاه بوندسگریشهوف بود. فقط یادم رفته که کو 50 ببینید اون بالا نشه کیو 50 رو داره در خودش، بعد کا 21 و پ 11 و پ 13 و این هم که ار 10 هستش و این هم این آخری ار 50، یعنی چیزی که من به در قسمت 23 شوفاژ و نامه‌های هیتلری، این قسمت 23 من دقیقاً
راجع به این توضیح دادم که ماجرا به چه شکل بوده. قسمت 23 که هنوز تو اینترنت نیست و این و قسمت که الان دارم میسازم اینا با هم، یا خلاصه اینو فهمن در بیام از اینجا و یه بار دیگه نشون بدم که ببینین این در این ساعت. و خب حالا برای اینکه ببینیم اینجا دقیقاً چی اومده میایم اینجا خیلی بهتر میشه این رو دید که اینجا چی اومده. خب محافظت تخلیه خونه طبق این قانونی که اینجا هست. حالا این قانون چیه؟ این قانون همینه که شرخرم اینجا نوشته بود دیگه. شرخرم اینجا نوشته که طبق این قانون تو میتونی یه همچین درخواستی 765 آ یا همچین چیزی بنویسی AZPO. خب و من این درخواست رو خب به اون وقتی که دادین 10/9 ببینید 10/9 که اینا قرار بیان و سرقت و غارت و وحشیگری در بیارن، گفتم من به این چیزی که شما فرستادین من درخواست محافظت میکنم و یا با آنترای. خب طبق این قانون از اینا خواستم که این ماجرای تخلیه اجباری رو که تو حکم دادگاه ویسمار 29/4/2026 که همون زنه که قاضی ویسماره اونجا این حکم داده بود، اینا بردارین از اونجا این مسخره بازی ها رو. و خب حالا دلایل به خاطر اینکه تمام چیزای من از بین میره، یعنی همه دار و ندار و همه چیزو میان میبرین و غارت و مسخره بازی دید خب تمام هستی آدم رو نابود میکنین. و خب بعدم اومدم اینجا نوشتم که طبق این پاراگراف خب این دزدها چشمشون به همین 2-3 تا قلم جنس منه که خب واقعا چقدر باید آدم پست باشه. ببین این همین چیزی که اینجا نوشته دیگه، نوشته تمام وسایل میشه مال صابخونه و صابخونه خب چشش به یک کامپیوتر و چند تا این پنکه های ستونی میبره اینا رو 2-3 تا که من دارم چشم به همین هاست. اینا رو بیا تو خونه از تو بگیری که اینا رو برای مثلا عجب واقعا آدم پستی بعضی ها رو اصلا باور نکردنی. همین چیزا تو مدارک و چی این همه وسایل من نمیدونم. حالا من وسایل زیادی هم ندارم ولی خب همین چیزایی هم که دارم وقتی که آدم بی خونه مان میشه خیلیش از بین میره و اصلا تصورش شما فقط کافی تصورشو بکنین که حالا یه سری چیزا رو که اومدن پس فطرت‌های وحشی این وحشی ها یه سری چیزا رو که اومدن اینجا تو ماجرای سرقت و اینا که اومدن اون کامپیوتری که داشتن و اینا و دوربینا و این عینکای دوربین دار 3 تا بردن و کامپیوتر رو بردن و بعد اون USB ها اونا هم قیمتاشون بالا بود، اینا همه رو برداشتن بردن و الان چششون به این باقی مونده و با این کامپیوتر جدید هم هست دوباره. اینقدر اینا کثیف و لجن و دزدن. یعنی تو آلمان تا مطلقا حق اعتراض نداری، یعنی وقتی بهت گفتن صابخونه بهت گفت بلند شد تو حق اعتراض نداری. اگه اعتراض بکنی دیگه تمام وسایلت هم صاحبش میشه صابخونه، چون صابخونه باید با فروش وسایل تو پول وکیل رو بده. خب این اتفاقی که قرار بیفته یعنی همه وسایل من دزدیده میشه و غارت میشه و من هیچشو کدومو دیگه نمیبرم. خیلی چیزا ممکنه گم بشه، به هر حال بی خونه مان شدن الکی نیست، تو که نمیتونی همه وسایل تو کول کنی و ببری. حالا حتی اون چیزایی هم که میشه برد، مثلا آدم دستش بگیر و چند تا چیز میتونی با خودت ببری و این واقعا نقض حقوق اولیه انسانه که یه همچین اتفاقی بیفته. شما وحشی های بربر خلاصه بعد قسمت 2 نشان من اصلا به شدت دنبال خودم این هم که خونه پیدا کنم و اولین خونه هم که پیدا بشه من قصد بلند شدن دارم و Z1 و تا Z3 رو هم براشون اینا تو به 23 هم داشتیم. حالا دوباره من نمیام که دوباره بخوام برم رو ایمیل و اینا رو نشون بدم
ولی اینا من اگه بخوام بیام پایین این همین چیزایی که نشون میده که من دنبال خونه هم دیگه. اینا تاییدی ها، اینا تو به اون قسمت 23 شوفاژنامه‌های هیتلری که هنوز تو اینترنت نیست، اونجا من راجع به این صحبت کردم که من به تمام بنگاهی‌ها کلا 4 تا نمیدونم 4 تا 3 تا تو ویسمار 4 تا هست. خب یکیش که همینی که من الان باشونم که اینا که نمیشه دوباره براشون فرستاد که من دنبال خونم، به اون 3 تای دیگه من فرستادم و اینجا هم همین چیز رو دقیق برای اینا توضیح دادم که من الان بانوی ناسشام من به همه این بنگاهی‌های تو ویسمار درخواست دادم که من دنبال خونه هم و به غیر از این بنگاهی که الان باشون قرارداد دارم و تو خونه که هستم که این واحد مسکونی مال اوناست. خب بعد نشان که من دارم همکاری لازم رو میکنم و قصد اینم دارم که خودم بلند بشم و به محض اینکه اولین پیشنهاد خونه به من داده شد من سریع بلند میشم و خب بعدم اومدم نوشتم که من علیه بوندسفرفاسون گریشت نوشتم که فرستان بشه. من یه اعتراض کردم به اعتراضی رو که فرستادم نسبت بوندسگریشوف کدومه؟ بوندسگریشوف اینجاست، یعنی اون دادگاه عالی دیگه، بالاترین دادگاه. اینا همه دادگاه های مدنی، دادگاه های استانی، دادگاه های عالی، همه اینا میرن وصل میشن به بوندسگریشوف شهر کارلسروه که تو ایالت بادن وورتنبرگ هستش، ولی یه بوندسفرفاسون هم تو همون شهر کارلسروه است که این مثلا ناظر بر اجرای قانونه که این حالا مثلا میگن رفتی به اونای دیگه نداره، حالا باید عمل کردشون دید چه شکلی ها عمل کرد مهمه، نه اینکه حالا اونا چی میگن و چی نوشته شده تو. خلاصه و 4/8 یه چیزی تو کو 50 اینجا نشه. کو 50 بریم ببینیم کیو، حالا این کیو، یکی میگه کو یکی میگه کیو، خب کاری نداریم. ببین این کو 50 که من اینجا راجبش نوشتم در واقع همینه دیگه. آره این چیزیه که به این اعتراض به کدوم بوده، نه شماره هاشم من خب اگه من بیام رو ایمیل خیلی بهتره، چون من این شماره ها رو میگم وقتی حجم کار سنگین باشه آدم یک دفعه میبینین که شما کو 50 من نمیدونم چرا روی روی این سفیدا من چی نه، در حالی که روی اینها نامه‌های اداری همه بوده، شماره ها بوده، ولی مثلا این کو 50 این کو 50 که من راجع کیو یا همون کو حالا 11/8 فرستادم، این اعتراض به چی بوده؟ به حکم فرفاسونگی بوده که این اعتراض به این حکم بود دیگه. این حکم حکمی بود که مثلا من بیام اینجا تو این برنامه داشتیم دیگه، تو این برنامه همه اینا رو داشتیم تو قسمت 22. پس این کیو 50 اونیه که من به در واقع اعتراض بوده به اعتراضی که اینجا داشتیم تو این برنامه که رفت به دست بوندسفرفاسون رسید و این یکی R50 نوشتم همینه که بعد از اینکه نامه شرخر به دستم رسید، نامه شرخر کدوم نامه شرخر؟ همین R10 این نامه شرخره. وقتی که این به دستم رسید خب من همین قسمت 20 چه جالبم هست، یعنی واقعا یه چیزی از عجایب اینه که قسمت 23 شوفاژنامه‌های هیتلری دقیقاً مصادف شده با تاریخ، یعنی 23 من اینو فرستادم، یا حالا قسمت 23 که بیا تو اینترنت همزمان با این قسمت 24 خودتون میبینین که چه جالب. این رو من دقیقاً روز 23 فرستادم و گفتم که خب اینجا اومده که به هر حال این مسئله دست بوندسفرفاسون و گفتم که
من اول اومدم این درخواست حفاظت از تخلیه رو اول در روز 23 برای دادگاه بوندسفرفاسون فرستادم. خب بعدم اینجا نوشتم خب تا زمانی که این بوندسفرفاسون تصمیم نگرفته درست نیست که این ماجرای شرخری و تخلیه خونه اجرا بشه، به خاطر اینکه بعد حمایت قانونی، چون به هر حال چیزی که اینجا هست این در واقع منظور اینه که نقض حق و حقوق من میشه دیگه. و چرا؟ چون اگه تخلیه خونه اتفاق بیفته، حالا حکم اونورم اگه به نفع من باشه دیگه نمیشه اینو برگردون. به هر حال این صحیح نیست که اول باید گویی که من میگم و اینا همشون به هر حال با همن و فرقی نمیکنه. البته حالا باید دید که چه حکمی میاد بیرون. و بعدم اینجا خیلی چیز مهمیه که نشان من اصلا منتظر این نیستم که اون دادگاه نظارت قانون همین بوندسفرفاسونگری چه تصمیم بگیره. من اصلا خودم دنبال خونه هستم و به محض اینکه یه پیشنهاد به من داده بشه، یه پیشنهاد خونه داده بشه، من سریع اسباب کشی میکنم و اونم به خاطر اینکه من اصلا برام دیگه مشخص شده که من در برابر این سیستم هیچ شانسی ندارم. یعنی شما همتون دست به یکی هستین و واقعا هم هیچ اصلا ترسی ندارن از چرت و پرت نوشتن و مزخرف نوشتن و با قوانین بازی کردن و دروغ نوشتن. اصلا حساب کتابی نیست، هوشی خونه کامل. همشون هم پشت همدیگه هستن و همشون هم از همدیگه حمایت میکنن. اصلا مافیاییه برای خودش. بعدم نشان من طبق پاراگراف این اصلا نمیخوام این زنه پال مسئول این پرونده، چون من مطمئنم دوباره میره زیر دست خود همین زنه مسئول این پرونده بشه. حالا دلایل هم چیه؟ دلایل هم به خاطر اینکه این قاضیه، این زنه بارها و بارها نشون داده که اصلا پیرو، به خاطر اینکه بارها مدارک من و اینا رو بهشون بی‌توجهی کرده، یعنی شخصیت خودش رو بارها و بارها نشون داده. یکی همین ماجرای 719 که تو اون برنامه قسمت 23 من اینو دقیق توضیح دادم. حالا دوباره اینجا هر کی میخواد این 23 رو، این 719 رو بدونه چیه، باید بره اون قسمت 23 شوپاژ نامه‌ای که گفتم همین امروز ساخته شد، هنوز تو اینترنت نیست، رو اونو ببینه که این 721 ماجراش چیه، 719 اونجا دقیقاً من اینو توضیح دادم و این چیزایی هم که اینجا اومده. و بعد و کار دیگه که این زنه که مثلا تو همون D11 و D13 این چیزهایی که حساب کنین، نه اینجا نبود، اینجا D11 و D13 این حکمی که این زنه کی دا 23/3/2026، البته حکم رو چرت و پرت نشه 23 اصلا تقریبا 24 ماه آپریل بود، وسطای ماه آپریل فکر می‌کنم تقریبا 24 حالا یادم رفته کی به دست من رسید. اینا همه تو اون برنامه‌های مربوط به خودش داریم که دقیقاً حکم اینا دادگاه دوم اینجا، مخصوصا اینجا همه اینا رو داریم اینجا. و آدم واقعا اگه مدرک نداشته باشه در مقابل این بی‌شرف‌ها اصلا شانسی نداره. گفتم نشم که اصلا مدارک منو اصلا هیچ توجهی به این مدارک نمی‌کرد. مثلا اینکه زنگ در خونه خراب بوده، تو همون نمیدونم چیز شوفاژ نبوده. فلند های سونگ که مثلا اینکه علت این که شوفاژ تو همون ساخته نشد، علتش همه مدارک من گذاشتم که طبق صحبت‌های من با کارگرایی که اومده بودن همون موقعی که این شوفاژها رو تعویض کنن، که خود کارگرها گفتن آره این بنگاهی گفته که ما تو خونه تو اینو نسازیم، و الا راحت میتونستن همون روز اول اینو درست کنن. به هر حال اینا همه توطئه‌ها بوده. و بعدم این که اومدن خب این
آلارم حریق رو کار گذاشتن، خب من باشون همکاری کردم و این زنه همه اینا رو بهشون بی‌توجهی کرده و در D13 خیلی بیشرمانه نوشت اسپلای اون کلاب معلوم نیست که واست بکلاک او باها به وایزن مشته، یعنی اصلا معلوم نیست که این فردی که ازش شکایت شده یعنی من اصلا میخواد چی رو ثابت کنه. این گاو یعنی تو رفته بودی واقعا با یه گاو نشسته بودی صحبت کرده بودی اینقدر مداری جلوش کنه گاو شیرفهم میشد، ولی این زنه اومده یه همچین چرتی رو نوشتی که تو همون D13 D13 کو D13 این 12 D13 آها پیدا کردم اینا یه دخ بلای برای اون کلارک این اصلا چی رو میخواد ثابت کنه. یعنی گاو اصلا آدم وقتی اینو میخونه جلوش گاو ظاهر میشه. و در D50 تمام مدارک رو من آورده بودم همینطور در اون ماجرا 417 تمام مدارک صوتی تصویری مخصوصا در اون جایی که هلمن این مردک که اصلا صابخونه نیست این جزء هیئت مدیره است کو هلمن کجا بودیم این که تموم میشه بعد میریم D50 این 7 صفحه این ماراتون 7 صفحه 2 3 4 5 6 و 7 صفحه اینجا بود که تمام چیزها با مدارک یعنی همه مدارک صوتی تصویری اینجا همه بوده و بعد یه گاوی میاد اینجوری می‌نویسه اصلا معلوم نیست چی می‌خواسته ثابت کنه. اینا تمام این مدارک صوتی تصویری همه چی بود و واقعا آدم باورش نمیشه که تا اینقدر یه نفر میتونه مزخرف باشه. خلاصه تمام این مدارک و اسناد نشون میدن که این قاضی اصلا صلاحیت رسیدگی به پرونده رو نداره و بعد هم در درخواستای من این که اولا این زنه طبق این پاراگراف برکنار بشه بگن بزرگنده بفهم به خاطر اینکه این جانبداری میکنه این اصلا قاضی نیست این زنه. این اجبار در تخلیه خونه رو از این حکمی که صادر کرده از این بردارین. اینا ما اگه بیایم الان نه من اشتباه میکنم ما اگه بیایم تو حکمش نه همین حکمی که زنه صادر کرده همین مسئله تخلیه اجباری که همه جا اصلا از این بالا تا این پایینش همش تخلیه اجباریه مخصوصا البته این که گفته همه هزینه ها رو خودش پرداخت کنه ولی اینجا اصل ماجرا اینه که گفته به زور تخلیه بشه. اینا اصلا بازار باز کردن یا اینقدر پول میدی یا ما به زور میایم از خونه میندازیمت بیرون. و اینجا هم نوشتم که این تخلیه اجباری لغو بشه تا من یه خونه پیدا کنم و میا ونوزان که بود فولی تا اینکه یه پیشنهاد خونه به من بشه. یعنی خب من همین بنگاهی رفتم خودم رو براشون درخواست فرستادم و به هر حال نوشتم که اولین پیشنهاد که بشه من بلند میشم میرم و این ماجرا هم که شرخر میخواد تو تاریخ 10/9 بیاد تو خونه منو غارت کنه و به هر حال شرخر رو دار دستش میان و این خونه رو تمام وسایل و اینا رو مال خود میکنن اینا هم متوقف بشه. خب کار دیگه که من کردم بعد از اینکه روز 25 ساعت 22:48 تازه من این ایمیل رو فرستادم برای فروالتونگ ویسمار و بعد هم خب به این شماره فکسشون شماره فکس ویسمار اینا دادگاه ویسمار
اینم من هستم. خب 8 تا صفحه فرستادم و اینها مبلغش هم شد چقدر کجا نوشته اینا 2 یورو 40 سنت. خلاصه بعد از اینکه اینو فرستادم همین امروز صبح قبل از اینکه من شروع کنم به ساخت برنامه امروز، من به قسم فربارتونگ البته زنگ زدم به نگهبانی، منو به فربارتونگ این قسمتی که ایمیل ها رو دریافت میکنم زنگ زدم و گفتم که ایمیلم به دستتون رسیده. تایید شد که ایمیلی رو که روز 25 فرستادم به دستشون رسیده. بعد دوباره وصل شدم به نگهبانی برای اینکه راجع به فکس هم سوال کنم، چون 2-3 بار بود دیگه طرف منو میشناخت و گفت آره من سوال کردم فکست امروز صبح اینجا بود و ما فرستادیم و این هم گفت آره اون ایمیلی که فرستادی به اون قسمت مربوطه ما اینو ارسال کردیم و اینا هم این صحبت رو هم میذارم الان که این صحبت تلفنی رو گوش بدین. Ne, Amtsgericht Wismar. Guten Tag. Ist das Verwaltung? Ja, genau. Ich habe gestern eine E-Mail ans Verwaltung gesendet. Haben Sie meine E-Mail erhalten? Wie ist Ihr Name? Hemad Davani. Ja, ist angekommen. Haben wir weitergeleitet. Gestern am 25. August um 22 Uhr 38. Leitet an die Zivilabteilung. Genau. Amtsgericht Wismar, guten Tag. Guten Tag. Ja, wir haben mittlerweile, ich hatte die Kollegin zu fassen bekommen, das Fax ist angekommen. Meine Fax von 25. August ist angekommen. Das ist angekommen. Das war heute Morgen im Faxgerät drin. خب کار دیگه که من کردم چی بود؟ کار دیگه که من کردم ببینین این چیزی بود که من به دادگاه ویسمار فرستادم. این ماجرای متوقف کردن شرخه رو تخلیه اجباری رو اینو به دادگاه ویسمار فرستادم. کار دیگه ای که بود این بود که همین درخواست رو برای بوندسفرفاسونگ هم همین امروز شما ببینین این چیزی رو که من برای ویسمار فرستادم برای اونا هم فرستادم که اینا هم در جریان باشن که من کارها رو همه حساب شده انجام دادم و اینا. درست نوشتم که زمان کمی داریم و من درخواستم برای توقف این ماجرای شرخه رو تخلیه اجباری رو من 25 برای دادگاه ویسمار فرستادم. بعد خب این تاریخی که من الان همین امروز که میبینیم 26 من اینو برای این دادگاه اون فرفاسونگ هم دوباره فرستادم و این قسمت دومشه، یعنی همه چیزایی رو که الان امروز داشتیم راجبش من صحبت کردم همه این چیزا رو هم برای اونا رو هم برای این فرفاسونگ هم فرستادم تا اینها هم در جریان باشن که من چی رو برای ویسمار فرستادم که وقت دروغی چیزی اینا نه، اینا این ویسماریا و این دادگاهشون اصلا کلن همشون به کل فاسد و مجرمن. و میبینین که امروز ساعت 13 قبل از اینکه اصلا شروع کنم قسمت 23 و این قسمت 24 رو شروع به ساختشون کنم اینو فرستادم. صبحش هم که اصلا تلفن کرده بودم ببینم این چیزی که براشون برای این آمدگریش دادگاه ویسمار فرستادم به دستشون رسیده. پس و چیز دیگه هم فکس بود، دوباره فکس هم برای همین دادگاه فرفاسونگ فرستادم، یعنی همین 2 صفحه رو که قیمتش هم شد 1 یورو و 20 سنت. البته 2 صفحه که نبود چون همون جوری که میبینین چند صفحه بود کلن. این 1 صفحه اون کار نداره تو چقدر نوشتی، این برای 1 صفحه پول میگیره. بعد این خب 2 صفحه 3 صفحه 4 صفحه ضرب در 30 سنت که کنین 3 4 تا 12 تا میشه همون 1 یورو و 20 سنت که اینجا هم میبینین دقیقاً در چه تاریخی بوده. این البته این چیزی که به هر حال این فکس ایمیل رو برام فرستادن
که در این تاریخ فرستادی که آره ما فکس تو فرستادیم 13:20 و جالبه که این ایمیل رو که من که فرستادم، این ایمیل رو 13:12 فرستادم و بعد بلا فاصله فکس رو فرستادم. فکس هم بلا فاصله جواب اومد که ایمیلت موفقیت آمیز فرستاده شد. چون میگم من صفحه کم بود، خب سریع این اتفاق افتاد. پس این برنامه اینجا تموم میشه و خداحافظ.